درود بر شما. چطوری بچه‌ها؟ اومدیم با یه فرست ایمپرشن دیگه ددپول vs وولورین. God damn لوگان. من نمیدونم کدوم اپروچ رو بیشتر دوست دارن ملت. تو یک سری ویدیو گفتم که چقدر این جمله میتونه احمقانه باشه، ولی اینجا اون جمله منطقیه که یه اثر خودش رو چقدر جدی میگیره، تو چه بخشه به خصوصی. ددپول توی اون چیزی که به تو قول داده و میخواد به تو بده بهترین کار ممکن رو میکنه و چقدر حال میده، اما نریتیوش خیلی احمقانه است و اصلا جذابیت نداره. ویلنش حتی ددپول ورسز وولورین دقیقا همونو بهت میده و به شکل فوق العاده ای بهت میده. اما این چیزی که همون اول گفتم و چرا میگم به حرفم گوش بدید. ببین مثلا من اومدم نمره بدم تو لتر باکس، این فیلمو دیدم اومدم نمره بدم، گفتم بذار دو سه تا ریویو هم بخونم. ریویو خاصی ندیدم. تنها ویدیویی که دیدم یه دونه ویدیو 1 ساعته بود از تک ایستر اگ‌های تو ددپول. سعی می‌کنم به عنوان نکته منفی مثلا بهش اشاره نکنم، ولی خب باز چیزی بود که توجهمو جلب کرده و که باعث بشه بخوام سراغش برم تا ببینم اوکی چرا مثلا فلان جا حس بدی میگرفتم و یه طرفدار رو ممکن بود اونجا چه حسی بگیره که اینا رو متوجه میشه. ولی یه دونه ریویو نوشته بود که آره من مثلا آیرون فلان با فیلم فلان رو خیلی دوست داشتم که نریتیو مهمترین بخش قضیه بود. حالا تو یه سوپر هیرویی هم داشتی یا اون نریتیو یک سوپر هیرویی رو به وجود می آورد، مثلا همه چیز میرفت جلو. من حالم از این فیلم به هم میخوره به خاطر اینکه ما اون وولورین رو نمیشناسیم و باهاش هیچ حس خاصی نداریم. رندوم بیاد داستان خوشو بگه، هیچ اهمیتی نداره داستانش، واسه چقدر بده، چقدر کلیشه است. داستان کلی اصلا ددپول 3 یا اینکه چند تا نریتیو رو میخواد توی یه پلات هندل کنه چقدر افتضاحه. اصلا نه نیستم 1 از 5 مثلا. و من اینجوری هم که ببین همه حرفای تو درست، خب من خودم هم نریتیو اذیتم کرد، اصلا هیچ اهمیتی سعی کردم بهش ندم، توجه نکنم، مغزم خاموش بمونه و برای همین اون قضیه این که اثر خودش جدی میگیره یا نمیگیره رو گفتم. اثر میدونه میخواد چی کار کنه، همون کار رو میکنه و در همون رابطه و تو مسیری که توش قدم گذاشته من اگه بخوام ایرادامو بگیرم ایراد میگیرم یا ازش تعریف میکنم. اما به عنوان یه پکیج کاملی که توش نریتیو هست، خب بله اون بخش نریتیوش یا یک سری چیزهای دیگه اونجور که باید خوب نیستن، حتی برای خود من هم آزار دهندن. نه به اون شدتی که بگم 1 از 5، بر من یک تجربه اینترتینینگ فان لذت بخش خوبی بود که نمیگم از اول تا آخر، ولی 70% مثلا تجربه‌ای که داشتم و لذت بردم، یه سری جا هم خندیدم و حال کردم. پس چرا که نه؟ اصلا ددپول چیز عجیبیه، هم ساخت بازی ددپول داستان عجیبی داره، هم فیلم، و اینکه یه سری جا چطور این تایتل ددپول فقط یه فیلمو کاری نمیکنه، 2 تا کورپوریشن رو داره کنار هم میدونی جابجا میکنه، بهشون تیکه میندازه و هم کانکت میکنه. حالا نه که ددپول داره این کارو میکنه، ولی خب منظورم اینه که همچین چیزی رو مستقیم وقتی میخوای تو نریتیو ببینی که اگه دیوار 4 رو میشکونه تو ددپول میبینی. مثلا من اصلا نمیدونستم دیزی فاکس رو خریده، ولی که حالا راجع به اینکه چطور فیلم ددپول از یه لیک که احتمالاً کار خود رایان بود رسید به فیلم، یا خود بازی که چقدر پرهزینه بود و فیلیر شد، بگذاریم اونو بمونه بعدن. آر ریتد موویز جاست ورک، تموم شد. تنها چیزی که نیاز دارن اینه که خوب باشن، نه اینکه تینیجری باشن. اگر تینیجری باشن تو اثر خوب نکردی که، به خاطر اینکه بچه نمیفهمه چه گوهی داره میبینه میره لذت میبره. و باز دوباره اینو دوست داشتم بهش اشاره کنم، چون اگه اشتباه نکنم اولین فیلم ریتد سوپر هیرویی هم ددپول بود. اینو یه مقدار درست یادم نمیاد، ولی خب کلا یک جریان سازی رو داشت که متشکریم، ببین یه ذره خوب باشی تو ساپورتر میشی. ولی خب بیزنس دیگه، حالا کارش نمیشه کرد. یه سری چیزا رندومه، به خاطر اینکه مثلا ترتیب خاصی نداره. وسط فیلم مثلا یهو مینویسن که اوکی اینجا فان بود، اینجا بد بود، که فیلم تمام شد مثلا یه حس خاصی بهم داد. ببینم اون کار نگاه کنم ببینم کجا رو فیلم یه کاری کرده یادم بره یادم نره. حالا به یه سری از این چیزا اشاره میکنم. شیکوندن دیوار 4 توی این فیلم به نظر فانتر بود تا فیلم های قبلی، به خاطر اینکه مستقیم به مارول و دیزنی و فاکس و اینا میرید و این باعث میشد بگی که اولا اوکی مثلا توی خیلی لیرها تو میتونی گند بزنی که چطور از اون دیوار 4 استفاده کنی و اوکی داری تو همچین قدرتی داری میخوای استفاده کنی دیوار 4 بشکنی و چه دیالوگی بگی. چیزایی رو میگفت که فان بود، بعضی موقع خیلی خنده‌دار بود، ولی به طرز عجیب و غریبی. یک سجا هیومر و سطح نویسندگی در سطح نسخه قبلی شاید بدتره، ولی خب
به صرف اینکه چقدر این کمدی براتون کهنه یا تکراری شده میتونه اذیت کننده باشه، مگر نه خب همونه دیگه. بعضی موقع مه، بعضی موقع فانی، اون بستگی مخاطبش داره دیگه. ما مثلا بحث خودتونه که آقا من ددپول 1 رو دارم میبینم، این کمدی سو فرش، هولی شیت، فوق العاده، ولی ددپول 3 رو دارم میبینم همونه، مور اف دت، دوستش دارم، ایول لذت میبرم هم در هر حال یه سری جا، ولی یهو امام زمان نمیشه به خاطر اینکه صرفا چند تا فیلم قبلی مارول خراب شده، یهو مثلا کمدی بهتر میشه، همونه دیگه. بعد یه سری جا رو نمیدونم کجا، چطور و چقدر از عمده، ولی میاد یه سری شوخی‌ها میکنه که تو واقعا قبول داری، خندت هم میگیره، ولی باز دقیقاً همون کارو میکنه خودش که داره نقد میکنه، ولی خب حداقل فانتر به نظر میاد. یا شاید یک سری جاها مجبوری که آقا تو اگه این میخواد بیاد تو یونیورس مارول، خب برای یک بار دیگه بعد اون مولتیورس رو بالاخره بزنه دیگه، یه ذره باید جابجا بشه به کمک تی وی ای و اینا. بیشتر مثلا یه سری جا سوال واسم درست میکرد، مثلا آقا مارول دست اینا رو چقدر بسته بود یا نبسته بود، چون جوکر به مارول مثلا بامزه بود، اوکی بود، یعنی اینطوری بود که اوکی مارول احتمالاً اونقدر دست اینا رو میبنده که نتونن یه سری شوخی‌ها رو بکنن، ولی خب اون شوخی‌ها رو میکردن. یه سری اکشن سینا به واسطه اینکه کمیو کلاً شکل عجیبی کار میکنه و در رابطه با کمیوها فیلم هایی که فن سرویس بودنشون رو چی سوار میکنن، کمیو پرنن یا هر چیان، به صورت جداگونه میشه صحبت کرد، چون مربوط به این فیلم نیست. میای مثلا یه کاراکتری نشون میدی، من همونجا یه چیزی که یادم رفته بود یا فکرش نمیکردم میاد ذوقش میکنم، موقعی که فیلم نیومده تریلر اومده من فکرام میکنم تمامش میره، یعنی دیگه فیلم میاد چیز جدیدی واسم نداره و تو کاملا اون فرصت رو دست دادی. تریلر میتونست خیلی کمتر نشون بده به نظرم یک سری چیزها رو، مخصوصا فاینال تریلر. یعنی تریلر اول دوم اوکی، فعلا هایپی تو نداری، اینجوری که حداقل من هایپی نداشتم، دوستم که فنه ددپول نیست، فنه کلا کامیک و مارول اینجوری بود که اوکی، ولی فاینال تریلر رو یه چوسه هایپ کرد، ولی واسه که یه سری تجربه رو از توی فیلم برام بگیره و خب اینطوری که بس دیگه همون لحظه میگم ذوقشو میگیری. بعد 5 دقیقه که میگذره واسه اهمیتی نداره تو خود فیلم هم، که مثلا میگم بلیدو نشون داد، من عشق کردم واقعا، حال کردم قشنگ اینجوری هم که یوهو بلید. بعد اون لحظه که فایتشو داشت نشون میداد مثلا اینطوری بودم که اوکی بورینگ گاد بورینگ سو فاست، چون میدونید خیلی چیزای کمیو ممکنه چیزی رو ثابت نکنن دیگه، در حد یک کمیو تمام میشه میره و نمیشه به این فکر کرد که آیندهش چیه. خب الان فیلمای بلید برمیگردن، مثلا میتونم به یه سری چیزا ذوق کنم یا فکر کنم، ترجیح میدی باز اونجا هم مغزتو خاموش کنی که خب شاید یه بخشی از لذت قضیه رو باز دوباره میگیره دیگه. میگم برمیگرده به اون شکلی که از کمیو استفاده میشه، یه سری جاها چطور احمقانه است و مثلا میگم یارو میاد تو هنری کویل رو توی فیلم چی بود اون راک نشون میده، بعد هنری کویل ریکست میشه و اصلا قضیه سوپرمن و هنری کویل که خیلی احمقانه است. اون دوباره برمیگرده به یه کانسپت دیگه که حالا جدا از کمیو، بیاین به مردم چیزی رو بدیم که خودشون میخوان و یه موقعی مردم نمیدونن چی میخوان، چی بهتره. تو میخوای مثلا چیزی رو بهشون بدی که خودشون هم تصور نمیکنن، همیشه قرار نیست اینو درست در بیاری، یه موقعی واقعا بهتره همون چیزی رو به مردم بدی که میخوان. فاکینگ هنری کویل من نمیدونم چرا اینطوری کردن، یعنی حالا در رابطه با یه فیلم دیگه است این بس. anyway ولی چرا این کمیو مهمه و دارم بهش اشاره میکنم؟ در عین این که خیلی از کمیوها تو فیلمهای دیگه واقعا ارزشی نداشته، یعنی واقعا بورینگ بوده، یعنی اصلا فان نبوده، اصلا چه بدونم اهمیتی نمیدادی و اینا، اینجا باز اوکی تر بود. کمیو میمد تو با اون کرکترم میخندیدی، لذتی رو به اندازه کافی لحظه خودش رو داشت و اگه میدیدی دارن فایت میدن هم مثلا اصلا با اون کمیو که هیچی، با عنوان 4 تا کرکتر دیگه میدیدی که مثلا دارن فایت میدن و فایت استایلشون رو متوجه میشی یا هیومرشون و در اصل دارن حالا یه رفرنسی هم میزنن دیگه. ولی وقتی یه سری جا میاد در جا اسلو موشن میزنن، یو بیا این کرکتره که تو نمیشناسی و برگردوندن بعد 30 سال که تو دنیای سینما نبوده، میدونی واسه یه مخاطب چقدر هارت وارمینگ و قشنگ و زیباست، اگه طرف واسه یکی مثلا میتونه چقدر بورینگ و اینطوری باشه که اوکی سو وات. یه سری جای شاید اپروچ مثلا مثل یاکوزا توریو ترجیح بدم واسه گیمرها، نمیدونم یاکوزا دیدید یا نه، مثلا عجیب ترین پلات تویست رو میزنه انگار نه انگار، اصلا انگار هیچ اتفاقی نیفتاده و تو مغزت داره منفجر میشه که هولی شت. مثلا اینجا هم میدونی اینطوری باشه، یه کاراکتر بیاد
به جای اینکه از پشت در بیاد یهو شات میاد روش صحبتشو داره میکنه و اینجوری هم نیستش که 6 ثانیه آکارد به مخاطب فرصت بده که دست بزنه. یه سری چیزای اینجوری مه دیگه. اگه اکشن سینا یک سری جاها شاید اونقدر ایمپکتفول نباشن یا بورینگ بشن، مخصوصا اون وسط فیلم یا شاید از وسط یه مقدار جلوتر فکر کنم به خاطر این چیزاست، ولی بازم اکشن‌ها خیلی خوبه. حداقل یه کوریوگرافی درستابی داره، یه فایت سین توی ماشین داره، خیلی باحاله. از انتخاب موزیک تو لذت میبری، از فایت لذت میبری، یو وایب وید اینجوری که صبر کنینم چرا توی این فایت یه حرکتی زد که تا الان تو هیچ کدوم از ایکس منا مثلا ولورین نزده بود. هولی شت ایول چقدر خوب بود. حداقلش مثلا میدونی کامera شیکی نیستش که به نظر خفن‌تر و هیجان انگیزتر بیاد. اوکی یه فایتیه که فکر میکنم چندین بار مثلا بخوای نگاه کنی و لذت ببری واسه طرفدارها. چون به تی وی اینا اشاره کردم فکر نمیکنم دیگه هیچ وقت مارول از این دایرکشن در بیاد. نمیدونم اولش فکر میکردم که مثلا واسه فهمیدن فیلم نیاز لوکی رو دیده باشید، ولی خب از یه طرف که حداقل سریال خوبیه، تو یک نکته‌ای که میتونی بهش توجه کنی وقتی این همه چیز کانک داری این باشه که اون چیزهای کانک اونقدر خوب باشه که من مجبور نباشم برم 15 تا فیلم آشغال 3 تا سریال بد ببینم تا اون یه دونه فیلم خوبه تو متوجه بشم و چقدرم حال به هم زن میشه. تازه حداقل سریال لوکی فوق العاده است، مثلا سیزن 2 چون ماما میا. حالا بیاید راجع به لوکی نکنیم، ولی حداقلش اینه که مثلا نیاز باشه چیزی ببینیم قرار لوکی ببینی. ولی یه چیزی که به یه شکل شاید من خودمم متوجه نشدم و به نظرم میاد همچین چیزی اما ایمپرسیو اینو در آورده بودن، این بود که تو اصلا حس نمی‌کنی نیاز جز لوگان و ددپول قدیمی چیزی دیگه دیده باشی. اصلا من طرفدار این قضیه نیستم که 16 تا بازی پشت سر هم هست و تو از 16 همی شروع کن به خاطر یه استندالون پروداکت ها، اصلا اینو کاری ندارم. ولی از این نظر دارم میگم که اون شکلی که تی وی رو نشون میده تو درجا متوجه میشی که اوکی وید چیه و یه تیمی هست که مثلا روی اون تایملاین و مولتیورس و اینا مثلا نظارت دارن و یه سری تایملاین رو از بین میبرن و یه تایم ریپری هست. تو همون فیلم متوجه میشی، نیازی نیست بری یه سریال دیگه ببینی تا اینو خودشونو شهر بدن. حالا این میتونه مثلا یه مقدار بورینگ باشه واسه اون کسی که همین چیزا رو میدونه، ولی اینجا اونقدر قرار نیست توضیح بده، اونقدر قرار نیست این چیزو تایم بگیره که اذیتت کنه که این به نظرم اوکیه. چند تا سین عجیب و غریب داره که مثلا به نظرم از اون سیناییه که میخواد نشون بده او نگاه کن ما هیومر داریم، فاک اس کام فمینیست جنزی، مثلا وای نگاه کن چقدر ریتارد، نگاه کن چقدر خوب من از این کلمه استفاده میکنم، آر ریتدم، یا وای نگاه کن پوست اون کاراکتر رو کامل کندم و روده و همه چیشو دارم نشون میدم. نمیدونم چرا یک سری جاها همچین حسی بهم میده، یک سری سکانس ها، یک سری دیالوگ ها فکر میکنم از پرونده‌ایه که اون فیلم ها ساخته برای من و مثلا اون فیلم ها رو دیدم یا اون الگوریتم نویسندگی رو، یا اینکه چطور یه سری جاها میخوان ثابت کنن که آر ریتدن مثلا باعث میشه که آزاردهنده بشه یا تو چشم بیاد. این را دارم که دارم میگیرم. نهایت یه بخش فیلم بود که من یه لحظه اثر داشت منو دراپ میکرد، یعنی انرژی و استارت رو دوست داشتم، فاز دنسیش رو دوست داشتم، فایت ها رو دوست داشتم، سینرژی فوق العاده است. اصلا ددپول کنار وولورین فوق‌العاده است. ولی خب میگم اون شاید یکم وسطش اذیت کرد و یهو داشت دراپم میکرد. باز درجا منو برگردون تو که این باز خودش اوکی بود. منتها خب یه سری چیزایی که حالا به چشم اومده دارم بهش اشاره میکنم، شاید اینا یه موقعی مینی به واسطه که الان میام فرست ایمپرشنه بعدن دوباره بهش نگاه کنم شدت پیدا کنه، یه موقع بیخیالشم بگم نه حالا اون بار اول اذیت کرد، بعد از اون هر بار نگاه میکنم لذت میبرم، حال میکنم. مخصوصا که فکر کنم دوباره دیگه بخوام ببینمش، یه بار با ترنم دوباره ببینم، یه بارم با بچه‌ها بلوری اومد مثلا بخوام ببینم، برای اینکه اسپویل نشم. اوجم پیشنهاد کرد که آقا تو اینو بخوای نخوای اسپویل میشی، خیلی کمیو داره و فلان و یه جوری گفت که حتی من حس کردم بیشتر کمیو داشته باشه. یعنی من اون سورپرایز وای یعنی از اینم بیشتر کمیو هست و نگرفتم، به خاطر اینکه مثلا اوجم بهم گفته بود که خیلی کمیو هست و حواست باشه یه سری کمپانی‌ها همدیگه رو خریدن و من کلا آخرین فیلمی، حالا اولین فیلم بعید میدونم، من میگفتم اولین و آخرین فیلم، ولی داشتم فکر کردم نه یه سری چیز دیگه هم های بوده که قبل از اون کیفیت پرده دیدم، ولی آخرین فیلمایی که من کیفیت پرده دیدم اونجرزا بود، به خاطر اینکه واقعا غیر قابل تحمل دیگه. یه جوری اسپویل میشی که میگم کل اون لذت هم چون میگیره، یهو میره کل اون لذت همون لحظه‌ایه که کاپیتان آمریکا چکش تو رو میگیره، تمام شد اون از دست رفتی، تمام شد دیگه، اصلا هیچ چیز دیگه ای نداره که بخوای لذت ببری. مثال دارم میزنم سر همون اوجان که گفت اینطوری بودم که آقا اینمو که اینم کیفیت پرده ببینیم دیگه. کیفیت پرده دیدم، حالا یه بارم با ترنم یه بارم با بچه‌ها ببینیم چی میشه. بعد ببینم دیگه چیزایی که نوشتم.
ویلن. این ویلن این که میگم تاثیرگذار نیست، بده، فلانه، واقعا چیزه، به خاطر این نیستش که وای خیلی وان سایدده، وای باید یه داستانی براش میدادن که من بخوام باهاش همدردی کنم یا درکش کنم. نه اصلا من به این چیزا کاری ندارم، هیچ اهمیتی نداره. ویلن باش، به جهنم، هو فاکینگ کیرز. خب خوب ویلن باش، حداقل به نظر یک تهدید بیا. شاید به خاطر اینکه 50 تا فیلم سوپر هیرویی دیدن و فقط تو یکیش ویلن برده این اتفاق افتاده، ولی یه اتفاقی که این چند وقت من توجه کردم، تهدیده واسه ویلنا هی بزرگتر و بزرگتر میشه، در عین حال بی تأثیرتر و بی تأثیرتر. چطوری؟ وقتی تهدید این باشه که دوست دخترتو من میکشم، فلان دوستتو ازت میگیرم، شدنیه و اگه بمیرم و خب سوپر هیرو تو ممکنه یه کاراکتر دیولپمنتی رو بخواد مثلا طی کنه، یه سری اتفاقا بیفته و یه مسیر جالبی کشیده بشه، حالا انتقام باشه، هر چی باشه. ولی وقتی اون تهدید انقدر بزرگه که مثلا من تاثیرگذاریش بیشتر بشه، خودم بگم ددپول یونیورس رو نجات داد، یه بارم اسپایدرمن نجات داد، یه بارم آیرون من نجات داد، یه بارم دکتر استرنج نجات داد، یه بارم واندا نجات داد، چرا همه میخوان یونیورس رو بین ببرن؟ یعنی که باز خب اوکی برمیگرده به یک سری بیسیک ها توی اثرهای سوپر هیرویی مثل کمیو، بعداً بعد صحبتشو بکنم، احتمالاً بتونید انتظارشو داشته باشید ویدیوشو، که تو چطور پاور اسکیلینگ میکنی، چطور تفاوت قدرت یا تهدید رو نشون میدی، چطور اون تهدید رو جوری مثلا نشون میده که میدونی حداقل اذیتم نکنه از این که من میدونم که قراره مثلا کاراکترها موفق بشن، کنه فدا بشن. اون فدا شدنشون میتونه سورپرایز باشه، ولی خب اون تهدیده قرار نیست اتفاق بیفته چون بعدش میدونه که هیچیه. بازم اینو دوباره طبق معمول ددپول باعث این بحث میشه، ولی چیزی نیستش که حتما بخوام با ددپول راجع به این قضیه صحبت کنم، واسم جای صحبت و مطرح کردن داره. بعدن این چیزا که دارم میگم در همون حد جای اشاره و جای تحقیق و ریسرچ بر خود من داره است. مثلا اینطوری نیستش که بگم تجربه فیلمو خیلی واسم خراب کرد. اون چیزی که مثلا خراب کرد شاید همون وسطش بود، یه مقدار خسته کننده داشت میشد، اهمیتی نمیدادم به اون کرگیرن، چه بدونم که چون نمیشناسمت داری داستانتو واسم میگی و داستانت هم همچین باز حالا ایمپرسیو نیست. 20000 تا مولتیورس دیگه هستش که تو رفیقاتو از دست دادی دیگه، چیکار کنم؟ ولی بعدش درجه خب منو برگردون، مثلا شاید همون یه تیکه بگم اذیتم کرد. کل اون مسیر اینجوری بودم که والا راید یه سری چیزا بگم، آخرش اسپویلر صحبت میکنم و میتونیم بریم دیگه. یه سر تریلر و مارکتینگ هم گفتم، مارکتینگشون 100 میلیون دلار بودجه واسه مارکتینگ فقط داشتن که چه مارکتینگی هم بود واقعا. یعنی ببین دیگه همه کار کردن دیگه. ددپول دوباره به دنیای گیمینگ برگشت، کاراکترش توی مارول میدنایت سان اضافه شد که خب این خودش جای تعریف داره. اصلا بخاطر همین اول ویدیو اشاره کردم راجع به ویدیو گیم ددپول. انتظار فول گیم ددپول هم میتونید داشته باشید، احتمالاً بذارم کی برم نمیدونم. دانلود کردم، زدم به دریاها و قلابمو انداختم به خاطر اینکه نمیشه بازی رو تهیه کرد دیگه، نمیشه اصلا خریدش. بعد سینرژی واقعا فوق‌العاده است. بعد اینکه لوگان رو زیر سوال نبردن، گفتن این کارو نمی‌کنیم، ولی با این حال یه مقدار اولش شوخی کردن که تازه اون شوخی هم اوکی بود، یعنی فان بود، اینجوری نبودی که وای لوگان رو زیر سوال برد، وای از قبل الان زندش میکنه. اوکی بود، اکشنا سرگرم کنندن، فانن. فکر میکنم این فیلم برای من خیلی بهتر از ددپول 2 باشه. ددپول 1 رو به یاد ندارم، ولی خب ددپول 1 خیلی واسم عزیزتر و جذاب‌تر بود، مخصوصا که من با اون لیک های 2014 توی آپارات 2013 یا 2014 منتظرش بودم. قضیه‌ای که مسخره بود، انکر بینگ به نظرم مسخره بود. انکر بینگ مثلا فلان چیز ولورینه، اگه از بین بره کل اون یونیورس از بین میره. حالا اینو من یه ذره موقعی که داشتیم فیلمو میدیدیم یه شکل بامزه است کردم بهش نگاه کنم که حداقل حال بده، سعی کنم به اون قضیه انکر بینگ فکر نکنم یا درگیر کمیک ها و توضیحاش بشم. واقعا حوصله‌اش ندارم. ولی مثلا واسه من اینطوری بود وقتی ولورین میمیره اون یونیورس بعد یه مدت از بین میره. به خاطر چی؟ خب دیگه سوددهی نداره اون فیلمو، واسه همین کنار گذاشته میشه. اگر ولورین برگرده دوباره ریوایو میشه و سوددهی میرسه اون تایملاین. حداقل باشه دیگه ذرم که شده من بتونم اون بخش قضیه رو بسازم کمدی کنم از نظر پول یا هر چی که هست تا بتونم بی خیال این قضیه انکر بینگ بشم. ولی فیلم که تمام شد بازم اینطوری بودم که اوکی اکشن اینا رو تو اسپویلر بگم، پس فعلا صبر کنید بازم ببینم چی میمونه در رابطه با لوکی و خب what the fuck was the point و اینکه چی داره میشه. یه مقدار از سمت لوکی، نه از سمت خود این فیلم حتما. آیا اون آخرش هم لوکی یه حرکتی زد که باعث شد اینا جاهایی که اشاره به واقعیته ولی
منطقی نیست. توی ددپول میشه گفت داره دیوار چهارم میشکنه یا میشه گفت ایسترگه، نمیدونم هر چیه. بد نبود، بعضیش فان بود، ولی باز همون ایرادی که به ددپول 2 مثلا بعضیا میگفتن اون موقع که آره انقدر دیگه رفرنس داره، انقدر چیز داره که بعضیش متوجه نمیشه، اصلا حال نمیده. اینجا هم یه سری کانتکست رو ندونید هیچی نمیفهمید که باعث میشه لذت از قضیه کمتر یا بیشتر بشه. لذت تو از قضیه هی کمتر و بیشتر بشه وابسته به خیلی چیزهاست و حس میکنم قشنگ یه مخاطب خیلی خاصی باید باشه که این فیلم بی‌حوزه 10 از 10 بشه. تیک خود رایان رو مولتیورس یا مارول هم میخوام بدونم از اینجا به بعد چه مسیری طی میکنه. همزمان توی پلات چند تا نریتیو توری داره میگم گفتم. اوکی، اینجا به بعد ویدیو یک اسپویلره، وارد اسپویلر تریوریتی میشیم. من همیشه در نظر میگیرم ویدیوامو کسی میبینه که اون اثر رو تجربه کرده. نمیدونم الان چرا دارم میگم اسپویلر، ولی به خاطر اینکه حس کردم مثلا متنم اونقدر اسپویلر نداشت، اینطوری هم که این یک بار رو what a generous king like اف میکنم و اسپویلر میزنم که مثلا این دو تا بخش جدا بشه. اگر حالا فیلمو مثلا ندیدید یا این ویدیو زودتر از نسخه وب دی ال و بلوری و اینا اومده بود خواستید این ویدیو رو ببینید، خیالتون راحت باشه که اوکی اسپویل نمیشه. اگر جلوتر هم حواسم نبوده و چیزی رو اسپویل کردم خارج از اون چیزایی که توی تریلرها نشون دادن، حتما اسپویلر میزنم. اگر که همینجا میخواید ویدیو رو ببندید، دمتون گرم که تماشا کردید. کامنت و اینجور چیزا یادتون نره صحبت کنید راجع به ویدیو. اگر خواستید کامنت اسپویل بذارید ازتون خواهش میکنم بی نایس، یعنی بزنید اسپویلر، یه 2-3 تا نقطه بزنید، اسپیس بزنید، بعد حرفتون رو بنویسید دیگه. یعنی کاملا اوکی اسپویلر اگه خواستید کامنت کنید بکنید، ولی خب اون مدلی. دمتون گرم تا همیشه هم تماشا کردید. برای اونایی که موندن بریم سراغ اسپویلرها، اونقدر چیز خاصی نیستش که مثلا نگه داشته باشم واسه این بخش، ولی اون پارت آخرش که اینطوریه که این متر این آنتی متره. اول وولورین میخواد مثلا خودشو فدا کنه، خب بخاطر اینکه تو یونیورسش هیچی نمونده. بعد ددپول میخواد مثلا خودشو فدا کنه، اینجا که ها ها فاک یو، من خودم فدا میکنم، من خودمو ثابت میکنم، چون جفت ما بی ارزشیم، بذار من خودمو با ارزش مثلا حساب کنم تو زندگی خودم، یه ارزشی داشته باشم، یه کاری کرده باشم. هر کدوم از این اتفاقا میافتاد اولا که فان بود، اینا به اینا هم داشتن مثلا زور میزدن که کی بره اون تو کی نره. ددپول اینو شوت کردیم ور اون یه تیکر من دوست داشتم اینجا بهش اشاره کنم، خیلی بامزه بود، قشنگ خیلی حال کردم با اینکه جفتشون ارزشن. اوکی شاید یه سری جا یه جوری به نظر بیاد ولی هیچ اهمیتی نداره چه جوریه، من حال کردم، خیلی حال داد که دو نفرشون دست همو میگیرن، اون موزیکه داره پخش میشه و مثلا کل یونیورس و این دو نفر نجات میدن. این وولورین که مثلا بدترینه الان شد بهترین. کمدی اون بخش، تصمیم توی نویسندگی اون بخش، اصلا حس میکنم کل اثر ساخته شده بود تا به این یه تیکه برسه. مثلا دیویل میکر 5 هست که میگن ما کل ایده اولی که داشتیم، مثلا اون یه تیکه‌ای که نیرو داره ورجیل از دانته جدا میکنه، اصلا لوگو همون لحظه است، همه چی تو رو آماده میکنه واسه اون لحظه، انگار اینجا می حالت اونطوری داشت. و یک سری صحبت های لوگان که مثلا جلوتر میکرد و شاید مثلا خسته کننده بود یه مقدار، منطقی میشد، زیباتر میشد، قشنگتر میشد و شاید بشه گفت زیباتر اگه نمیشد کارآمد میشد، که خب کارآمد بودن چیز دیگه. و فکر میکنم اون آخرش هم درس لوکی گاد آف آل استوریز، چه بدونم، یا به عنوان اینکه چطور اینا میتونن یه نقشی توی سیکرت وارز داشته باشن اینا رو زنده نگه داشت، نه اینکه متر با آنتی متر جفتش میشه مثبت حاجی. این اوکی، به همین میخواستم اشاره کنم تو بخش اسپویل. البته یه چیز دیگه هم بگم، نمره‌های فیلم رو ندیدم ولی حدسم اینه فیلم چیزی خواهد بود که منتقدای ایراد زیاد خواهند گرفت به تمام ایرادهایی که داره و جلو چشم خب و قابل درکم هست که چرا اون ایرادا رو میگیرن، ولی فن‌ها حسابی لذت میبرن. من حتی خودم هم هیچی هایپ نداشتم یا خودم فن اون شکلی کامیک نمیدونم، اونقدر اطلاع ندارم، لذت بردم، خوش گذشت، that was fun. برای هاردکور فن‌ها شاید حتی فان‌تر، اصلا برای فن هاست. و یکی از بچه‌ها فن خیلی شدید این قضیه بود و میگفت لاو لتریه برای فن ها. مثلا من هم چیزی رو به اون شدت حس نمی‌کردم، ولی خب به عنوان یک کژوال آدینس هم که با مارول یک سری جا بزرگ شده لذت بردم دیگه. و همین دیگه، چیز دیگه نمیمونه. یه چند تا چیز اسپویلر دیگه هم نوشته بودم که بخوام راجعش صحبت کنم، الان که دارم دوباره میخونم اینطوری هم که اونقدر حوصله ندارم، به اندازه کافی ایراد گرفتم و همون یه خط دیگه اشاره کردم. این فضا و فرصت رو میذارم که تو کامنت ها مثلا راجع به شما صحبت کنید یا بعدن حالا بحث کنم.
ولی میدونید چون یه ایراد تکراریه، ایراد این فیلم نیست فقط و خسته کننده است که 20 بار از یک چیز ایراد بگیری، چیکارش کنم؟ به جهنم دیگه. که مثلا چطور این یکی هم در اصل یک لاو استوریه، یه سری جا میگم اگه بگیم هدف فیلم رو من تونستم متوجه بشم همون یه سینرژی فانه ددپول ویس وولورین، دو تا فایت اینا با هم بدن، یه دلیلی داشته باشن که این مسیر رو با هم طی کنن، اصلا مهم نیست با چه تهدیدی، حالا یه ذره اون تهدیده باید بزرگ بشه که هولشون بده، سینرژی بین این دو تاست. آقا موفق شده و تو اون بخش قضیه فوق‌العاده. دمت گرم. 9 از 10 عشق کردم. تو اون پکیج کلی فکر کنم 6.5 از 10 یا 7 از 10 بهش دادم. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردین. این حرفا یه چیزام تو پرانتز میگم واسه اون کسایی که دیگه تا لحظه آخر موندن، اینو بعد یه ویدیو جدا توی اون آپدیت‌ها بدم. این ویدیو این چند وقت اگر که من پشت وبکم نیستم، حالا چه تو اون حالت معمولی باشه چون تو اون حالتی که دو تا مانیتور تو تصویره، به خاطر اینکه واقعا دارم منفجر میشم و میترکم، یه ذره ترجیحم ویدیو شکل اینطوریه، حتی با اینکه صحبت راجع به فیلم ها یا سریال ها ممکنه ادیتش سخت‌تر باشه، مجبور شم فوتیج گیم بذارم، هرچند در رابطه با ددپول فکر کنم راحت باشه، بخاطر اینکه فوتیج خود گیم ددپول میذارم. شب و روزگار خوش.